نن بوتا پارتی است یه قوما لطن جان منه دیگه اصل کاسه نان بوتا اینجاشته که در گرچه یک 12 نفر ششته علیگو یک دفعه سرخ بال بگیری دو مردم کارنو کی آجه دنو کارنو والله اینمی فوجی مورا پریزانه ارده بلدشن تو خین قدمامای من پریزانه مخره یاردو آجه چطور نن بوته آجه گینه شلیا کنده خانه غول نان بوته را پس من آقای مبارز لما خرب هذا قيد ندز ما يفخر بيجي آقای فکری چطور نان بوته بود؟ یارم بسیار تشکر بسیار زبردست دفتر جوان پلیس در تک مسافران بخیر پیدا همین روز لذت بخشید روزی و دیگر Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News.